تو دنیایی که زیبایی با علم همراه میشه یه راز قدرتمند وجود داره، پپتیدها. و اما پپتید چیه؟ پپتیدها قهرمانای بدنن، مولکول‌های پروتئینی خیلی کوچیکی که از اتصال تعداد زیادی آمینو اسید به وجود اومدن و بسیاری از مولکول‌های حیاتی بدن رو تشکیل میدن. اونا مثل حروف الفبا هستن. هر آمینو اسید یک حرفه و وقتی با هم ترکیب میشن پیام‌های منحصر به فردی رو ایجاد میکنن. پپتیدها پیام رسانایی هستن که دستورالعمل‌های حیاتی رو به هر گوشه بدن منتقل میکنن، مثل یک رهبر ارکستر. برای مثال وقتی ملانین تو پوست افزایش پیدا میکنه، پپتیدها مثل یک رهبر برای کاهش رنگدانه‌های پوست پیام میفرستن. و یا وقتی کلاژن پوست کاهش پیدا میکنه، پپتیدها به سلول‌های کلاژن ساز برای تولید کلاژن بیشتر پیام رسانی میکنن. پپتید همچون رهبری قدرتمند